سلام، من محمود هستم و شما خوش اومدید به بورد گیم باکس. امروز با آنباکس یک بازی ریسینگ هیجان انگیز در خدمت شما هستم. بازی جوی راید. این بازی در سال 2024 عرضه شده و طراحان اون دانکان مولوی و پیت وارد هستن. همینطور تصویرسازی این بازی رو پایپر انجام داده. در لحظه‌ای که ویدیو داره ضبط میشه رنک اوورال 3846 رو داره و در دسته تماتیک 701، امتیاز 72 و سختی 232 از 5. حتما همه شما یا خیلی از شما اسم بازی نیت فور اسپید رو شنیدید یا احتمالاً تجربه بازی‌های ویدیو گیم ریسینگ رو داشتید. توی این بازی قراره که در بورد گیم همون کار رو انجام بدیم بدون هیچ محدودیتی. میتونید از هم دیگه سبقت بگیرید، میتونید خودتون رو به ماشین‌های کناری بزنید، میتونید حریفاتون رو از دور مسابقه خارج کنید، با موشک به حریفاتون حمله کنید یا هر کار دیگه‌ای که در عالم واقعیت نمیتونید انجام بدید. پیست مسابقه رو میتونید خودتون تنظیم کنید بر اساس نیازی که دارید یا بر اساس علاقه‌ای که دارید، با تایل هایی که توی بازی تعبیه شده و هزاران کار میتونید توی این بازی انجام بدید که میشه گفت هیجان خالصه. بریم ببینیم توی باکس به این هیجان انگیزی چه چیزایی هست. بورد گیم باکس. خب برسیم به باکس جذاب بازی جوی راید که هم خیلی باکس هیجان انگیزی داره، کاملا هیجان بازی رو از اون باکس میشه تشخیص داد. من مثل همیشه بذارید شیرینگ رو باز کنم، بعد باکس رو با هم ببینیم چهار طرفش رو. هم خود بازی خیلی بازی هیجان انگیزیه و هم باکسش خیلی طراحی هیجان انگیزی داره. خب این تصویر روی باکس هست همونطور که میبینید. در قسمت بالا باز یک نقش خیلی زیبا و نوشته اسم بازی. در سمت چپ همینطور، در سمت راست باکس مجددا همینطور و در پایین هم همینطور. این ترکیب به شما اجازه داره میده که در هر حالتی بتونید باکس رو توی شلفتون بذارید و از زیبایی های عطف اون لذت ببرید. در پشت باکس هم همینطور که میبینید یک طراحی فوق‌العاده، نمایی از چیدمان بازی و اطلاعات بازی که میگه بازی 2 تا 4 نفره هست، بین 40 تا 60 دقیقه زمان لازم داره برای بازی و بالای 12 سال میتونن رو بازی کنن. خب بریم باکس رو باز کنیم ببینیم که داخل باکس چه خبر. خب داخل باکس این ویلکام ریسرز، خوش آمدگویی گفته به کسانی که میخوان مسابقه رو در واقع انجام بدن. یک برگه که در اون خود جوی راید و اکسپنشن هایی که داره رو نقش گذاشته و تیشرت هایی با همین در واقع نقش بازی که این اکسپنشن ها و در واقع اکسپنشن جداگونه ای که خودش یک بازی مستقل هست که 2 نفره میشه این بازی رو انجام داد و از ماشین ها و قطعات دیگه استفاده کرد توی اون، در راه هست که امیدوارم به زودی برسه و اونها رو هم برای شما آنباکس بکنیم و شما هم ببینید. 2 تا دفترچه مجزا وجود داره. یه دونش مربوط به در واقع رولبوک اصلی بازی هست که میشه همین، که در واقع بازی رو توضیح داده، اینکه چطور بازی بشه، حرکات چی خواهد بود، مثال هایی از انواع اونها و افکت های خاصی که در بازی میشه انجام داد و همینطور واریانت یا انواعی که میشه بازی کرد. دومی مربوط میشه به راهنمای مسابقه که اینجا یه مقداری در واقع به حالت میشه گفت سناریوهایی که برای مسابقه وجود داره رو در واقع توضیح داده. توضیحاتی در مورد خود ماشین ها، هر کدوم از 4 تا ماشینی که توی بازی هست و نقشه هایی که از پیش تعیین شده و میتونید روی اون نقشه ها بازی کنید. همونطور که می‌بینید نقشه های مختلفی هست، میتونید هر کدوم از اونها رو چیدمان کنید و در واقع مسابقتون رو داخل اون نقشه انجام بدید. فوق‌العاده بازی هیجان انگیزیه. در بین در واقع بورد گیم هایی که به مسابقات ماشین سواری میپردازه، یک بازی تا 4 نفر میتونه خیلی جذاب باشه. معمولا این نوع بازی ها نفرات بیشتری رو درگیر میکنن، ولی این بازی با نفرات کمتر بازی میشه و این خب خودش میتونه هیجان انگیز باشه.
چند تا کاردبورد داریم اینجا، چندین کاردبورد داریم. خب بذارید من اینا رو در بیارم دونه دونه با هم دیگه چک بکنیم اگر که خودشون به صورت اتوماتیک پانچ نشن. خب میرسیم به نقشه و مپ بازی که فعلا میذارم کنار. اینا توکن های مختلفی هست که در واقع توی بازی استفاده میشه. شما میتونید از قابلیت مختلفی استفاده کنید، میتونید از زمین و هوا به بازیکن های دیگه حمله کنید، سر راه اونها روغن بریزید تا لیز بخورن و خیلی خیلی کارهای دیگه. این توکنی که پانچ شده پانچ خیلی خوبی داره، ضخامت خیلی خوبی هم داره و یک بافت خیلی مناسبی هم روش هست که خیلی جذاب‌تر میکنه در واقع بازی رو. خب پانچ بورد بعدی همونطور که میبینید طراحی این بازی فوق‌العاده است واقعا. این یکی از پلی بورد ها هست، همونطور که میبینید چقدر جذاب. در واقع شما در آینه دارید پشت سرتون رو میبینید، قیافه بازیکن و اینکه فرمون رو داره نشون میده. خیلی جذابه. رو نگه میدارم اینجا. بیاید مقایسه کنیم با پلی بورد بازیکن بعدی. هر کدوم کاملا استرس و هیجان رو میتونید توی چهرهشون ببینید. اینها موشک هایی است که گفتم از هوا میتونید حمله کنید به رقیباتون و من فکر میکنم که یک بازی کاملا استرس‌زا و هیجانی هست در طول بازی. این هم از این پانچ بورد و پانچ بورد آخر. همونطور که گفتم جنس بسیار خوبی داره، بافت خیلی جذابی داره روی پانچ بورد و از این نظر عالی. خب برگردیم و من بورد بازی رو به شما نشون بدم. بورد به نسبت بزرگی هست، امیدوارم که توی تصویر جا بشه و بتونم راحت به شما نشونش بدم. بورد بسیار بزرگی هست. خب بریم عقب. این یک روی اون هست که میتونید از این نقشه استفاده بکنید و در سمت دیگه این نقشه رو داریم که هر دو نقشه های خیلی جذابی هستند. همونطور که میبینید خیلی طراحی زیبایی داره هر دو سمت و میگم کاملا اون هیجان رو میشه تو جزء طراحی بازی دید. خب بیایم دوباره سراغ باکس و قطعاتی که من ترجمه اول از این میپل های چوبی خیلی خیلی هیجان انگیز شروع کنم. 4 تا میپل ماشین اینجا هست که از نمای بالا در واقع داره دیده میشه و من اینا رو به شما نشون میدم. همونطور که میبینید 4 تا میپل خیلی خیلی بزرگ، خیلی ضخیم و با چاپ رنگی فوق العاده جذاب. همونطور که میبینید در پشتشون هم باز در واقع نقشهایی دارن به این ترتیب. خیلی خیلی ضخیم هستن، خیلی سنگین هستن به نسبت. خب چوب خیلی مشخصه که سنگینیه و چاپ خیلی عالی دارن واقعا. تعداد خیلی زیادی به نسبت تاس، 2 تاس بزرگ. تاس ها به نظر میاد که چوبی باشن، بله وزن خیلی زیادی ندارن ولی خیلی با کیفیت خوب هستند و برای هر بازیکن 5 تا تاس به رنگ خودش. همونطور که میبینید تاس ها باز عرض میکنم وزن خیلی زیادی ندارن، چوبی هستن ولی کیفیت و چاپ فوق العاده خوب و جذابی دارن. خب این از این قسمت و آخرین بخش این بازی که 4 تا پان چوبی هست که شکل شبیه دنده ماشین داره و دقیقا همون هم هست و اینا هم در بازی استفاده میشه. من کناره پایین باکس رو هم به شما نشون بدم. باز همون طراحی جذاب رو در ادامه اینجا هم داریم میبینیم.
خیلی طراحی جذابه. اکسپنشن های دیگه و اون بازی در واقع اکسپنشن مستقلی که به صورت 2 نفره هم میشه بازی کرد، شما میتونید از تمام این ماشین ها با همه قابلیت ها در همه اونها استفاده کنید یا از اون ماشین ها در واقع داخل این بازی استفاده بکنید. این هم از آنباکس جوی راید. بازی کارتی نداره، بنابراین ارگانایز خاصی نخواهد داشت. من فقط توکن ها رو پانچ میکنم و در باکس میذارم و امیدوارم که از آنباکس این بازی لذت برده باشید و خوب باشید.